با سلام و درود گرم به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خیلی متشکرم از همه شما عزیزانی که با شوق و علاقه به این برنامه زنگ سلامت نگاه میکنید و سوالات متفرقه خودتون هم از طریق مختلف برای بنده میفرستید. همجوری که متوجه بودید خیلی از سوالات شما را همونجا پاسخ میدیم، ولی خب بعضی هم که مهم هستن هر از گاهی در برنامه‌ای برای شما عزیزان با توضیحات کامل ارائه میدم. امیدوارم که از این طریق هم بتونم کمکی به شما عزیزان کرده باشم و در جهت ارتقای سلامتی و بالا بردن آگاهی مردم عزیزمون گامی برداشته باشم بر طبق وظیفه حرفه‌ای خودم. خب در اینجا باز جا داره تشکر کنم از همه عزیزانی که در این کارزار 10,000 قدم در طی خرداد ماه شرکت کردن و متشکرم از همه شما عزیزانی که با همت و شهامت این کار رو شروع کردید. دوستان، این کارزار در واقع مثل یک ماراتون میمونه. ماراتون حالا یک بار میدوی در اون روز، ولی کارزار رو یک ماه هر روز 10,000 قدم پیاده‌روی کردن این عزیزان و اثرات این خیلی زیاده. 30 تا 10,000 تا میشه 300,000 قدم در طی یک ماه و اثرات این 300,000 قدم در واقع به این راحتی میتونم بگم که هر یک قدم یک بیماری را شاید از شما دور کرده و خوب کرده. پس اینه که شما عزیزان فقط اکتفا به این یک ماه نکنید. مطمئنم کسانی که انجام دادن یک ماه را احتیاج به گفته های من نیست، خودشون ادامه خواهند داد، چون بدن دوست داره، بدن میخواد و آنها هم متوجه اثرات این فعالیت شدن و ادامه خواهند داد. ولی شماهایی که پیاده روی نمی کنید دوستان، از 100 متر شروع کنید و روزی چند متر بهش اضافه بکنید. حداقل 15-20 دقیقه، نیم ساعت رو همه مردم میتونن پیاده روی بکنن. پس امیدوارم که این پیاده‌روی را جزء برنامه روزانه‌تون بذارید. از ماشین کمتر استفاده کنید، از موتور کمتر استفاده کنید، از اتوبوس و قطارهای شلوغ کمتر استفاده بکنید. شروع کنید به پیاده‌روی و اثراتشو خواهید دید و نتایجشو لمس خواهید کرد. برای سوالات شما بعضی‌ها رو انتخاب کردم در این برنامه و یه سری از اونها جواب خواهم داد. یه دوستی گفتن من 1 هفته می شود 2 روز اول انجام دادم، درد کمرم کاملا از بین رفته بود، اما روز سوم با وجود انجام تمرین دوباره زیاد شده است، نمیدانم چرا. خب این در جواب یک سوالیه که قبلا پرسیدن که من کمردرد دارم، راهنمایی بکنید. بنده یک سری تمرینات رو معرفی کردم و ایشون 2 روز انجام دادن و روز سوم یک ذره درد گرفته، یا کم یا بیشتر، حالا اون مهم نیست، و استاپ کرده، قطع کرده تمریناتشو. دقیقاً این سوالو به این خاطر انتخاب کردم که دوستان، اولا تمرین مثل قرص نیست که شما بخورید و در جا سردردتون کم بشه. در واقع برای بیماری های دستگاه اسکلت و مایچه مثل زانو درد و کمردرد و مایچه درد و تاندون و التهاب و غیره، هیچ روش و متدی نیست که درد شما را مثل اون سردرده در جا با یک قرص کم بکنه. حتی اینجکشن هم که میزنن، استروئید و کورتیزون و غیره، یکی چند هفته، بعضی وقتا 1-2 ماه طول میکشه تا تأثیر بذاره و اون هم اگه تأثیر بذاره در همه مواقع. پس ببینید، برای بیماری های دستگاه اسکلت درمان یک روزه و 1 بار 2 بار نیست. شما بایستی چندین هفته مخصوصا برای تمرین ها زمان بگذارید. تمرین ها رو همونجوری که در برنامه های ما دیدید از کم شروع بکنید و کم کم بیشتر بکنید. در کنار این تمرین ها پیاده روی رو داشته باشین، روزی حداقل نیم ساعت. کسانی که میتونید با اون حداقل درد 1 ساعت پیاده روی بکنید، چرا که خود اون پیاده روی درمان شماست و بخشی از درمان شماست. و تمرین های کمرم با 2 روز و 3 روز کافی نیست، باعث شما 2 ماه 3 ماه انجام بدین این تمرین ها را و یک کم هم صبر داشته باشین. دوستان، شما این همه با درد و ناراحتی دنبال 10 ها دکتر و MRI و میرین، 5-6 ماه
طول میکشه تا خیلی ها متوجه بشین که مشکلتون چیه، ولی تمرین رو 4 دفعه انجام میدین بعد انتظار دارین خوب بشه. نه، تمرین حداقل 2-3 ماه زمان میبره بدن شما و بیماری شما را خوب بکنه، چون یک پروسه است. و به همین خاطر شما دوست عزیزی که روز سوم درد حس کردی و نمیدونی چی کار بکنی، تمرین رو ادامه بده. این تمرین ها دوستان نه تنها به هیچ وجه بیماری شما رو بدتر نمی کنن، بلکه خیلی مؤثرن و نتیجهش رو حتما خواهید دید، هیچ شک نکنید. حتی اگر هم در 1%، 5% بیماری و ناراحتی شما خوب نشه، باز هم شما اون تمرین ها رو لازم دارید، چرا که از وخیمتر شدن جلوگیری میکنید. خب یک بیننده دیگه گفتن آقای دکتر ببخشید زانوهام آرتروز خفیف داره و از یک طرف دیگه توی زانوم یکم حس ناپایداری دارم، یعنی به محکمی اون زانوم عمل نمیکنه، باعث میشه گاهی حالت خیلی کم افتادن به هم دست بده. نظرتون چیه؟ این در واقع همون خالی کردن زانوست بیننده عزیز، و شما مشکل مینیسک زانو دارید. حالا نمیدونم اگه سنتون بالا باشه احتمالاً آرتروز هم دارید، اگه جوان باشید مینیسکتون پارگی داره و عدم استابیلیتی، لق زدن و خالی کردن زانو که از مشخصات خاص مینیسک زانوست. شما برنامه مینیسک زانو رو ببینید در آرشیو ما، تمریناشو انجام بدین و پیاده‌رویتون هم حداقل روزی 1 ساعت داشته باشید. پیاده‌روی برای زانو درد و مینیسک به هیچ وجه ضرر نداره، بلکه خیلی لازمه. و بعد از مدتی 2-3 هفته‌ای تمرین‌های مرحله 2 و 3 زانو رو انجام بدین و طبیعتاً در طی 1-2-3 ماه نتیجه‌شو خواهید دید. یک دوست دیگه گفتن سلام جناب دکتر عزیز، من ایران هستم و یه خانم 67 ساله چندین بار دکتر رفتم و فیزیوتراپی برای سیاتیک انجام دادم، ولی از لگن تا زیر زانوی پای راستم خشک و دردناکه. لطفاً ورزش مخصوص برام بذارید، ممنونم. هموطن عزیز برنامه سیاتیک ما رو ببینید و همچنین برنامه مکنزی رو ببینید، تمریناشو انجام بدید. شما در کنار این بایستی تمرینای کششی باسن و پاها رو انجام بدید و مخصوصا یه سری تمرینای خاص نوروموبیلایزینگ تکنیک ها داشتیم که بایستی انجام بدین و همچنین ثبات ناحیه کمرتون رو با تمرینای ثبات ما بالا ببرید، مطمئنا جوابشو خواهید گرفت. یک دوست دیگه گفتم سلام وقت بخیر، من 42 سالمه، 2 سال مبتلا به فایبرومیالژیا هستم و سایر دیگه سطح زانو هم دارم و زانوهام نرمه، کدوم تمرین ها رو باید انجام بدم؟ با تشکر. براتون نوشتن زندگیم فقط شده درد کشیدن. بله دوست عزیز، امیدوارم که شما صبر داشته باشین و فایبرومیالژیا رو ما 2 برنامه براش داشتیم، یکی هم مصاحبه‌ای بود با یک هموطن دیگه که فایبرومیالژیا داشتن، برید اون برنامه رو ببینید. برای زانوتون هم تمرین مرحله 1 و 2-3 هفته بعد مرحله 2 رو انجام بدین. فایبرومیالژیا بیماریه که خیلی شما بایستی همت زیادی داشته باشین، شما بتونید با این بیماری مبارزه کنید. در واقع مثل همون پیاده‌روی طولانی یا 2 استقامت میتونم مثال بزنم. و حالا شما از نظر روحی ضعف داشته باشین، نمیتونید همش رنج و درد خواهید کشید، ولی هستن کسانی هم که فایبرومیالژیا رو با تمرین و تکنیک های خوبی که در اون برنامه خواهید دید به خوبی تونستن مدیریت بکنن. پس امیدوارم شما قوی باشید. دوستان، در هر بیماری مهمترین قسمتی که میتونه شما را خوب بکنه روح و روان شماست. بنده اینجا بعضی وقتا نیم ساعت با بیماران حرف میزنم تا روحیشون رو قوی بکنم. وقتی آدم درد داره، درد آدم رو داغون میکنه، واقعا کلافه میشی، اعصابت خورد میشه و وقتی هم چند ماه و چند سال میگذره دیگه اصلا تصورش رو نمیتونید بکنید که این عزیزان چقدر استرس و ناراحتی روحی روانی دارن. به همین خاطر تقویت روحیه و اون بالا بردن اعتماد شما خیلی نکته مهمیه که خیلی وقتا هم لازمه یک نفر این جرقه رو به شما بده، در واقع راه و روش بالا بردن اعتماد رو به شما نشون بده که همکاران فیزیوتراپیست هم امیدوارم در این مسیر خدمات خوبی به شما بکنن.
خب یک بیننده دیگه گفته عرض ادب، ببخشید مجدد مزاحم میشم. نزدیک به 1 ساله که مامان همچنان درگیر درد شدیده. با توجه به عکس‌ها راهنمایی شما چیست قربان؟ ببینید این سوالو بنده به این خاطر انتخاب کردم جوابشون رو دادم که دوستان این نحوه سوال کردن و این که 2 تا عکس بفرستین و بگین نظر شما چیست کاملا اشتباهه. در کشور ما متاسفانه تشخیص فقط شده بر مبنای ایکس ری یا MRI. اینه که دوستان واقعا مردم عزیز ما باعث این فرهنگ رو عوض بکنن. این داره میشه یک فرهنگ در کشور ما. تشخیص دوستان یک مرحله نیم ساعته، بعضی وقتا 1-2 ساعت است. بارها شده من اینجا با 1 ساعت با مریض سوال و جواب و تست میکنیم تا به تشخیص کامل برسیم. در یه عکس هر دکتری هم رفتین که کمن تعدادشون مطمئنن، ولی با یه نگاه به عکس گفت شما این کارو بکن اون کارو بکن، مطمئن باشید سواد کافی رو نداره و یا اهمیت نمیده به بیماراش. و الا دکتری که بخواد خوب تشخیص بده بایستی تمام تستا و در واقع هیستوری و گذشته بیماری شما رو، نوع درد و همه مسائل شما رو بدونه، بعد بر مبنای عکس‌ها و آزمایش‌های دیگه نتیجه گیریشو بهتون بگه. اینه که شما دوست عزیز وقتی سوال میفرستین نوع درد، محل درد، زمان درد، نحوه درد و سایر مشخصات و سن و غیره رو بفرستید که بتونم راهنمایی بهتری براتون داشته باشم. دوست دیگه گفتن یکی از دوستان من خیلی برنامه‌های شما رو میبینه و اینکه تو مشهد زندگی میکنه و مشکلاتی براش پیش اومده که باید به یک پزشک فیزیوتراپی مراجعه کنه. از من خواست که از شما سوال کنم که اگر کسی رو میشناسی معرفی کنید. دوستان سوالات زیادی میاد برای اینکه یک دکتر همکار فیزیوتراپیست معرفی بکنم، ولی من نمیتونم بگم بریم پیش فلانی یا ایکس و ایگرگ، چون اطلاعات دقیق و جزئیات ندارم، اطلاعات مطبعشون رو ندارم، آدرس هاشون رو ندارم. اینه که بهترین کار اینه که خودتون اونجا سرچ بکنید و پیدا کنید یا دکترای متخصصین همکار دیگه رو میپرسم. بنده واقعا اسامی و خیلی ها رو میشناسم، خیلی را از گروه و جاهای مختلف میشناسم، ولی اطلاعات کاری و دقیق و غیره را ندارم. اینه که از این سوالات معذورم، لطفا نفرستید. با سپاس. یک دوست دیگه گفتن سلام آقای دکتر، خسته نباشید، ببخشید مزاحم وقتتون میشم. من گردنم به شدت درد میکند و شانه هایم و دستم آرنجم بسیار در فشار هستند، حتی گاهی دستم حالت بی‌حسی میگیرد. من ازتون خواهش میکنم به هم کمک کنید. خواهش میکنم، من دسترسی به دکتر ندارم یا شاید نتونم برم پیش دکتر. خواهش میکنم آقای دکتر لطفاً، من 24 سالم، باید چه کار کنم؟ خیلی ممنون میشم جوابم رو بدید. ببخشید مزاحم شدن. دوستان عزیزی که در این سنین 20-25 سالگی و اینا شون و دردها و ناراحتی اینجوری میگیرن، معمولا به خاطر استرس زیاد کار و درس در اون اوایل زندگی هست و همچنین عدم ورزش. اکثر جوانها در اون سن به خاطر شروع فعالیت‌های کاری و دانشگاه و غیره متاسفانه سختی درس و غیره نمیتونن ورزش کافی بکنن. شما دوست عزیز جوابتون رو در اونجا هم دادم. بریم برنامه‌های شونه و گردن و آرنج و دست رو ببینید، تمریناشو انجام بدین. هیچ شک نداشته باشین که فرم پاستچر شما خوب میشه و از همه مهمتر بایستی بافت‌های نگهدارنده اون بدن شما تقویت بشن. با این مشخصاتی که گفتید، ضعف عضلات یکی از مشکلات شما و صدها هزار نفر از هموطنان دیگه است. دوستان عضله‌ای که قوی باشه خوب کار میکنه، به همین راحتی تمرین جواب میده، چون قدرت و مقاومت بافت و بالا میبره و اون موقع علاوه بر اینکه خوب میشه از آسیبم پیشگیری میکنه، فرم بدن شما رو خوب میکنه، دیرتر خسته میشه، همه چیزش خوب کار میکنه. پس تمرین 1001 فایده داره دوستان. خب یه بیننده دیگه گفتن سلام وقت بخیر، میشه لطفا منو راهنمایی کنید؟ همه دکترها میگن عمل و پلاتین. من مهره 3 4 5 کمرم به شدت آسیب دیده، ولی من با ورزش پیلاتس تا حدودی دردم را آروم کردم. میشه لطفا حرکت بهتر و اصلاحی تر به هم پیشنهاد کنید؟ سپاسگزارم. خیلی ممنون دوست عزیز. شما اصلا عمل نکنید. معمولا وقتی با یک 4 تا حرکت پیلاتس درد شما مقداری آروم شده، پس اگه تمرینات خاص رو انجام بدین چقدر بهتر میشه. ببینید دوستان، این بهترین نشونه
خب دوست عزیز، شما برید تمرینات کامل کمردرد و همچنین مکنزی را که برنامه‌اشو داشتیم در آرشیو بس انجام بدین. بدون تردید خوب میشید و خود شما جوابتون رو دادین. وقتی میگیم با مقدار تمرینات پیلاتس کمرتون خوب شده، پس اصلا نیازی به جراحی ندارید. 2 ماه 3 ماه تمرینات کمردرد رو انجام بدین، مطمئن باشید دوباره پیام میدین میگین الان یه ورزش 2 کوهنوردی، یه کاری دیگه هم انجام میدید. پس هیچ نگران نباشید، تمرینات رو انجام بدین، 100% خوب میشید. یک بیننده دیگه زیاد البته در این مورد سوال فرستادن، در مورد فرم زانوهاشون سوال پرسیده بودن که نوشتن دکترها میگن پای ضربدری رو عمل کن که آرتروزت بیشتر نشه، من فقط 38 سالمه. این سوال رو پرسیدم، من گفتم عکس اکسریشون هم فرستاده بودن، ازشون خواهش کردم که یه عکس از پاشون بگیرن بفرستن که فرم پا را ببینم بعد نظر بدم. عکسشو فرستادن، اینجا میذارم میبینید براتون. دوستان این پا به هیچ وجه فرم ضربدری نداره. صدها سوال در این مورد فرستاده میشه، برنامه پای ضربدری و او شکل رو براتون تهیه و پخش کردیم، برید اونو ببینید، تمریناشو انجام بدید، بایستی فرم اندازه قدرت و تناسب مایچه های بافت های پاها را شما متناسب تمرین بدین که این مشکلتون حل بشه. و اینکه از آرتروز پیشگیری بشه یک چیز مسخره‌ای، عذر میخوام دوستان، هیچ کسی نمیره جانوشو جراحی بکنه به خاطر پیشگیری از آرتروز. این خیلی مسخره است. شما تمرین رو انجام بدین، 100% کششی های پاها و اینایی که نوشتین پاتون کوتاه انجام بدین، خیلی خوب میشین. جراحی دوستان برای آخرین آلترناتیوه و امیدوارم همکاران پزشک ما که کارشون جراحیه یک مقدار مسائل اتیکال و اخلاق حرفه‌ای رو بیشتر توجه بکنن. امیدوارم همکاران پزشک در این موارد یک مقدار یک برنامه‌ریزی خوبی رو داشته باشن، یک گایدلاین هایی، پروتکل هایی بایستی انجمن‌های مختلف ارتوپدی و غیر تهیه بکنه نظام پزشکی یا جای مختلف که هر زانویی را برای پیشگیری از آرتروز نبرن همونجوری که این بیننده گفته جراحی بکنن. اینه که امیدوارم این چند درصد از همکاران پزشکی هم که اینجور توصیه ها را میکنن یک مقدار توجه بهتری به این مسائل بکنن، چرا که کیس هایی که باید جراحی بشن به اندازه کافی هست. همکاران عزیز، اینه که شما همون کیس های با کرایتریا و شرایط لازم برای جراحی را که جراحی بکنید به اندازه کافی درآمد خواهید داشت. پس خدای نکرده برای مسائل مالی نبایستی یک بیمار جراحی بشه. اینه که امیدوارم همه همکاران رشته مختلف پزشکی به این مسائل اهمیت بدن که این بیننده هم امیدوارم تمرین انجام بده و زانوش خوب بشه. یک دوست دیگه گفتن سلام دکتر، شبتون بخیر، من سرخوردگی مهره دارم، دیسک کمر، این تمرین های زانو به کمرم آسیب نمیرسونه چون همان حرکت اول که انجام میدم یعنی 30 ثانیه یا پامو میارم بالا نگه میدارم کمرم میسوزه. خب ایشون در رابطه با یک برنامه زانو این سوالشون رو پرسیدن. ببینید دوستان، شما هر بیماری که دارید میتونید به سایت ما مراجعه بکنید، در آرشیو برنامه مربوط به اونا خواهید دید. برنامه سرخوردگی مهره که در واقع برمیگرده به همون مشکلات دیسک و ناحیه پایین کمر و همچنین یک برنامه هم همین اخیراً برای شما تهیه خواهیم کرد، حالا یا این هفته پیش پخش شده یا هفته آینده پخش میشه که به اونم مراجعه بکنید. در واقع قوس زیاد کمر که یک مهره یکم به جلو میره و شما این تمرین‌های زانو رو انجام ندین، برید اول تمرین‌های کمر رو انجام بدین، 1-2-3 هفته بعد یکم ثبات بافت‌های دور کمرتون رو بالا ببرید، بعد این تمرین رو انجام بدین. هرچند وقتی که روی کمر خوابیدین پاتون رو بیارین بالا، خود اون برای اون مهره سرخورده بد نیست، ولی منتها چون عضلات و بافت‌های ناحیه کمر شما تمرین داده نشدن، اونی که اون سوزش رو براتون ایجاد میکنه. پس امیدوارم که
شما عزیز حتما اول تمرینای کمر رو انجام بدین، بعد برین تمرینای زانو رو انجام بدید. یه بیننده دیگه گفتن سلام آقای دکتر عزیز، من 63 سال دارم. وقتی صبح از خواب بیدار میشم موقع باز و بسته کردن دستام کمی درد دارم. آیا ورزشی برای رفع این مشکل هست؟ بله بیننده عزیز، برین تمرینای دست و بازو رو ببینید، حتما کششی ها و تقویت های اون رو انجام بدید، حتما کمکتون خواهد کرد. یک دوست دیگه گفتن سلام استاد، خدا قوت، ممنون از بابت همه آموزه هاتون. استاد میشه پیج تلگرامتون بفرستید؟ بله اینم پیج تلگرام ما که حدود 3000 خورده ای هموطن عضوش هستن. لطفا به بقیه معرفی بکنید که استفاده لازم رو بکنند. یک دوست دیگه گفتن لطفا برای پارگی تاندون شانه هم مطلب بنویسید و در مورد غضروف سازی زانو هم لطفا بگید. خب برای تاندون شانه که برنامه شد داشتیم حتما ببینید انجام بدین. در مورد غضروف سازی و یک از دیگه هم 2-3 نفر دیگه در این 1-2 هفته سوال پرسیده باشن. یک سری تزریق هایی هست که به زانو میزنن، یکی نوشته بود 3 میلیون هر زانو میگیرن تزریق میکنن. دوستان همچین چیزی اولا هنوز تحقیقات کافی انجام نشده. تأثیراتش من 2 تا بیمار داشتم که انجام دادن شخصا هیچ تغییری ندیدن. میتونه در آینده به یکی از روش‌های درمانی خیلی مؤثر تبدیل بشه، ولی اینو بایستی با اطلاعات کامل و روشی که دکترتون پیشنهاد میکنه خوب برین جلو. هستن کسایی هم که در این میان با دلالی و کاسبی متاسفانه پول میسازن، پس به این راحتی این کارا رو انجام ندید. خب در اینجا به پایان این برنامه رسیدیم. امیدوارم که از این طریق هم کمکی به شما عزیزان کرده باشم. پیاده روی رو فراموش نکنید. بنده دیگه اینقدر در این مورد بایستی با کمک همدیگه تبلیغ بکنیم که تمام ایرانیا حداقل روزی 1 ساعت پیاده روی رو بکنند. تا اون روز و رسیدن به آن هدف همه شما عزیزان رو به خدا میسپارم. شب و روز خوش. خدا نگهدار.